اکنون بینما تو شادی و خرسندی، چون زشترین کار دنیا کردی. اشاره به انگوش نمایند سویت، یک عمر گویند تو قاتل فرزندی. اصلا تو نمی گفتی یک پند مرا، خاموش بودم می زدی هر چند مرا. با مهر و نوازشت به سویم باره، تو ای پدرم نکردی لبخند مرا. نامانده چو دشمن برایم ماته، چون برد تو بستی دست و پایم ماته. کردم زاری و التجا هم نرسید، بر گوش کرد آه و نوایم ماته. بیرحم چرا زنده پوستم کردی، انگوش نمای خویش و دوستم کردی. تا که نشوند آگاه از کرده تو، بردی و به آشخانه رستم کردی. اکنون بینما تو شادی و خرسندی، چون زشترین کار دنیا کردی. اشاره به انگوش نمایند سویت، یک عمر گویند تو قاتل فرزندی. اصلا تو نمی گفتی یک پند مرا، خاموش بودم می زدی هر چند مرا. با مهر و نوازشت به سویم باره، تو ای پدرم نکردی لبخند مرا. نامانده چو دشمن برایم ماته، چون برد تو بستی دست و پایم ماته. کردم زاری و التجا هم نرسید، بر گوش کرد آه و نوایم ماته. بیرحم چرا زنده پوستم کردی، انگوش نمای خویش و دوستم کردی. تا که نشوند آگاه از کرده تو، بردی و به آشخانه رستم کردی. اکنون بینما تو شادی و خرسندی، چون زشترین کار دنیا کردی. اشاره به انگوش نمایند سویت، یک عمر گویند تو قاتل فرزندی. اصلا تو نمی گفتی یک پند مرا، خاموش بودم می زدی هر چند مرا. با مهر و نوازشت به سویم باره، تو ای پدرم نکردی لبخند مرا. نامانده چو دشمن برایم ماته، چون برد تو بستی دست و پایم ماته. کردم زاری و التجا هم نرسید، بر گوش کرد آه و نوایم ماته. بیرحم چرا زنده پوستم کردی، انگوش نمای خویش و دوستم کردی. تا که نشوند آگاه از کرده تو، بردی و به آشخانه رستم کردی.